امشب در 24 جمهوری اسلامی در دوراهی جنگ و صلح. رویترز میگه حکومت ایران مذاکره با آمریکا رو تنها راه برای بقای نظام میدونه. افزایش انتقادها در ایران از سیاست‌های رهبر جمهوری اسلامی. کروبی میگه سیاست‌های حکومت ملت رو به جای قله به کف دره برده. روحانی گفته کاهش تنش حتی با آمریکا هم واجب و لازمه. حضور شماری از مقامات حکومتی در راهپیمایی اربعین همزمان با ادامه بحران آب و برق در ایران. با وجود مشکلات اقتصادی، بانک‌ها 280 میلیون دلار به مسافران عراق ارز پرداخت کردند. و در آستانه دیدار رؤسای جمهوری آمریکا و روسیه، ترامپ گفته دیدار احتمالی او با پوتین و زلنسکی مهمتر از ملاقات فردای او با پوتینه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. خبرگزاری رویترز به نقل از 3 منبع مطلع ایرانی نوشته حکومت ایران مذاکره با آمریکا رو تنها راه دوری از درگیری و بقای نظام میدونه. به گزارش رویترز جمهوری اسلامی با یک دوراهی حیاتی روبرو شده و اون اینکه در برابر فشارها برای توقف فعالیت هسته‌ای مقاومت کنه یا تسلیم بشه و خطر شکاف در رهبری نظام رو قبول کنه. در همین حال یک منبع آگاه به ایران اینترنشنال گفته تهران در صورت حمله مجدد اسرائیل اقلیم کردستان عراق رو هدف قرار میده. یک مقام از احزاب کرد ایرانی در سلیمانیه هم با تایید این خبر تایید کرده تشدید فشار بر احزاب کرد از محورهای گفتگوهای اخیر لاریجانی در بغداد بوده. سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. سمیرا بیشتر به ما بگو در مورد این گزارش رویترز که در این روزهای ابهام شاید یک تصویری از نحوه فکر مقامات جمهوری اسلامی به ما بده. فرداد، اگر که گزارش رویترز رو بخوایم مبنا قرار بدیم، گزارشی که بعد از صحبت با چندین مقام بلندپایه جمهوری اسلامی در داخل ایران تهیه شده، اگر بخوایم مبنا قرارش بدیم، الان علی خامنه‌ای جایی ایستاده که فکر میکنه با مذاکرات هسته‌ای، با صحبت کردن با ایالات متحده میتونه بقای خودش رو تضمین بکنه و دنبال اون هست. اگر یک دوراهی به گفته رویترز الان پیش پای رهبری در جمهوری اسلامی باشه، یکیش این هست که بخوان عقب نشینی بکنند، بپذیرند آن چیزی که غربی ها از اینها میخوان و در عین حال با این کار یک شکاف رو پذیرا باشند در بدنه رهبری، در سیاستشون، در حکمرانیشون، یا از طرفی بیان همین روش رو ادامه بدند، پذیرای جنگ بشن، جنگ از سمت اسرائیل، جنگ از ایالات متحده. رویترز میگه علی خامنه‌ای مایل هست به مذاکره بر اساس دستوراتی که داده، حالا چه به شعام شورای عالی امنیت ملی چه به وزارت خارجه، مبناشون الان بر این هست که بتونن با ایالات متحده یک صحبتی رو بکنن که از اون طریق بتونن بقا و امنیت خودشون در کوتاه مدت رو تأمین بکنند، استراتژی بلند مدت رو فعلا بگذارن کنار. یعنی این بقا در کوتاه مدت الان برای علی خامنه‌ای بسیار مهم هست. در گزارش رویترز آمده که نگاه اگر جمهوری اسلامی بکنه به جنگ 12 روزه، میبینه که شاید نتونه مجدداً بره وارد یک جنگ دیگر بشه. یعنی تحمل گزینه نظامی برای جمهوری اسلامی دیگه الان وارد نیست. ترجیح میدن که در این مرحله وارد یک درگیری گسترده تر نشن. نمیتونند، ظرفیت سیاسیش رو ندارند، ظرفیت نظامیش رو ندارند و نگران هم هستند که در آینده اگر بخواد جنگی صورت بگیره هماهنگی های نظامی و سیاسی به هم بخوره. حالا چه تجربه اینها در جنگ 12 روزه کسب کردند که این به عنوان یک از نگرانی از سمت این مقام های جمهوری اسلامی عنوان شده بر ما روشن نیست. ولی رویترز داره میگه که از دلایلی که شورای دفاعی هم دارن تشکیل میدن اینه که اگر علی خامنه‌ای در زمان جنگ بعدی وارد پناهگاه شد، در دسترس نبود، نتونستن پیداش بکنند، یک جور دوشقگی بین مسائل نظامی و مسائل سیاسی، رهبری سیاسی و رهبری نظامی ایجاد نشه، این دو بتونن با هم هماهنگی ها رو انجام بدن. این نگرانی هایی هست که جمهوری اسلامی در جنگ پیش رو خواهد داشت و در مجموع یک شمایی هم داره ترسیم میکنه از اینکه حالا گذشته از اینکه توان نظامی و سیاسی اینها چه هست و در داخل بدنه جمهوری اسلامی هم اختلافاتی وجود داره، مشکلاتی وجود داره که بر ما هم روشنه. صحبت‌های پزشکیان رو چند روز پیش بهش پرداختیم، در جوابش عزیز غضنفری فرمانده سپاه جواب اون به پزشکیان رو هم بهش به جز اینها رویترز راجع به مسائل و نارامی‌های اجتماعی داخلی هم داره صحبت میکنه. بحث
آبی، بحث بی‌برقی و اینکه جمهوری اسلامی در توانش نیست با این نارضایتی‌های اجتماعی بخواد همچنان اون پافشاری بر بحث غنیسازی و بحث هسته‌ای رو ادامه بده. یکی از مسائلی که گذشته از رویترز داریم در رسانه‌های دیگر هم مشخصاً امروز می‌خونیم و بهش پرداخته شده، بحث جنگ‌های نامتقارن هست و بحث اینکه اگر جمهوری اسلامی تصمیم بگیره که دست به حمله بزنه یا بخواد وقتی بهش حمله شد جوابی رو بده، چه کار ممکنه بکنه. بحث جنگ‌های نامتقارنه که در برخی از مقالات بهش اشاره شده بود و بعدتر من گزارش اختصاصی ایران اینترنشنال رو دیدم راجع به بحث اقلیم کردستان عراق که خودت هم بهش اشاره کردی. یکی از مقام‌ها در داخل ایران و یکی از مقام‌ها در بین احزاب کرد ایرانی در اقلیم کردستان عراق گفته که دولت اقلیم خودمختار کردستان بهشون اطلاع داده که اگر حمله از سمت اسرائیل به جمهوری اسلامی بخواد انجام بشه، اونها در جواب اقلیم کردستان عراق رو و احزاب کرد رو خواهند زد. حتی این رو ربط دادن بخشی از این صحبت‌ها و این تصمیم جمهوری اسلامی رو به سفری که لاریجانی به عراق انجام داده بود. میگن اونجا بحث‌های انجام شده و به همین خاطر هست که دولت خودمختار اقلیم کردستان به اینها اطلاع داده که ممکن چنین اتفاقی بیفته. بی سابقه نیست. 3 سال و 5 ماه پیش سپاه پاسداران از آذربایجان شرقی یک حمله گسترده‌ای رو به اربیل انجام داد با 10 موشک بالیستیک فاتح 110. گفتن به تلافی کشته شدن 2 سپاهی در دمشق این کار رو میکنند. کربلایی پور و سعید نژاد 2 سردار سپاه بودند که در دمشق کشته شدند. بعد از اون 7 روز بعد حاجی زاده و سلامی آمدن این حمله رو ترتیب دادند. پس دفعه اول نیست اگر جمهوری اسلامی بخواد اقلیم خودمختار کردستان رو مورد هدف قرار بده در جنگ خودش با اسرائیل. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم از وزارت خارجه آمریکا در واشنگتن دی سی. مهدی کروبی رئیس پیشین مجلس ایران با انتقاد از سیاست‌های رهبر جمهوری اسلامی گفته حاکمیت می‌خواست مردم ایران رو به قله ببره، در حالی که با سیاست‌هاش به گفته آقای کروبی ملت ایران رو به کف دره برده. کروبی گفته اصرار حکومت بر سیاست‌های فاجعه‌آمیز گذشته‌اش نشون میده تحلیل درستی از وضعیت کشور نداره. او از اینکه هیچ تغییری در امور داخلی و آزادی زندانیان سیاسی رخ نداده هم انتقاد کرده. در همین حال حسن روحانی رئیس جمهوری سابق هم در جمع مشاورانش خواهان یک استراتژی ملی جدید بر اساس خواست مردم شده. آقای روحانی گفته کاهش تنش‌های بین‌المللی حتی با آمریکا اگر به نفع ملت باشه نه تنها اشکالی نداره بلکه به گفته او لازم و واجبه. نجات بهرامی تحلیلگر سیاسی از واشنگتن به ما پیوسته. آقای بهرامی، از همون ابتدای پایان جنگ ایران اسرائیل خیلی‌ها مطرح کرده بودند که شاید استحاله حکومت یکی از گزینه‌ها باشه و حتی حرف از این زده بودند که شاید روحانی در فضایی که شاید جایگاه خامنه‌ای با خلا پر بشه بتونه اون فضا رو پر بکنه. چقدر الان به نظرتون با حرفایی که داریم میشنویم نه فقط از کروبی بلکه از روحانی که بالاخره هنوز نفوذی در حکومت داره احتمال استحاله رو جدی میبینید؟ درود بر شما و بینندگان عزیز. واقعیت اینه که صحبت‌های کروبی و مخصوصا روحانی رو باید به زمانش دقت کنیم، بیشتر توجه کنیم، مخصوصا اینکه مشابهت کاملی چه به لحاظ محتوایی چه به لحاظ زمانی با دور قبلی حمله اسرائیل به جمهوری اسلامی داره. در اون زمان هم چون جمهوری اسلامی در یک بزنگاهی بین هست و نیست قرار گرفته بود، طبیعتا این شاخک‌های اصلاح طلب‌ها و اعتدالیون جنبید و اینها تصور کردند که میتونن یک نقش آفرینی تاریخی رو در این بره از زمان داشته باشن، مخصوصا این که کلیت خط فکری و سیاسی اصلاح طلبها و چهره‌هایی مثل روحانی، خاتمی و کسان دیگه، گروه‌های ریز و درشتی که در مجموع اصلاح طلبها و اعتدالی‌ها نامیده میشن، اینها همیشه یک خط مشی ثابتی داشتن و تصورشون بر این بوده که نظام و خامنه‌ای در مواجهه با مشکلات داخلی و خارجی در نهایت به بنبست میخوره و مجبور میشه که سراغ اونها بیاد. الان در چنین شرایطی مطرح کردن این صحبت‌ها، اونم در زمانی که اکثر رسانه‌ها، تحلیلگران، ناظران معتقدند که احتمال درگیری دوم اسرائیل و جمهوری اسلامی بسیار بالاست، مخصوصا بعد از فعال شدن مکانیسم ماشه، دوباره اینها به میدان اومدن و به نظر من
میخوان این پیام رو بفرستن که ما هستیم. این ما هستیم دو تا نتیجه احتمالی برای اینها به زعم خودشون میتونه در بر داشته باشه. یکی از طرف خود خامنه‌ای و هسته سخت نظام، این که در این بزنگاه اینها رو دعوتشون رو بپذیره، اینها رو به خدمت بگیرن، به کار بگیرن و دوباره در سیاست بازی بدن. و اینجا سیگنالی هم خامنه‌ای قبلا فرستاد، اون انتصاب علی لاریجانی به دبیری شورای عالی امنیت ملی بود. و البته غیر از این صحبتی که اینا غیر مستقیم با خامنه‌ای دارن میکنن، از طریق این بیانیه‌ها، این ابراز وجودها، نگاهی هم به خارج از کشور دارن. این که مثلا به طرفهای غربی مخصوصا طیف اروپایی این رو ثابت کنن که در هسته نظام گروهی هستن میانه رو، اهل مذاکره، سابقه مذاکره طولانی با شما هم دارن و اگر جمهوری اسلامی دیگه به آخر خط رسید، یکی از آلترناتیوها و گزینه‌ها ما هستیم که یک گزار کم هزینه‌تر رو میتونیم رهبری و مدیریت کنیم. من فکر می‌کنم غیر از این مسئله دیگه سایر صحبت‌های تکراریه که اصلاح طلبها همیشه داشتن. الان گزارش رویترز رو هم داریم دیگه که میگه که خامنه‌ای به نظر میرسه که داره مذاکره رو میپذیره، حالا یا به خواست خودش یا زیر فشار تکنوکرات‌های جمهوری اسلامی یا همین اصلاح طلبان. همین چیزی رو که توصیف کردین اگر واقعا بخواد این کارت رو جمهوری اسلامی بازی بکنه، به نظرتون چقدر شانس پیروزی داره؟ چقدر کارتی هستش که بتونه ازش برای کاهش تنش‌ها و راضی کردن غربی‌ها استفاده کنه؟ در وهله اول من این رو اشاره کنم که واقعیت اینه که خود خامنه‌ای در حقیقت هسته اصلی قدرت و اون طیفی که مثلا بهش میگن طیف تندرو و اینکه خامنه‌ای مجبور بین تندروها و میانه‌روها بالانس برقرار کنه، به این شکل نیست. یعنی اون طیف تندرو در حقیقت خود خامنه‌ایه. یعنی اگر خامنه‌ای خودش به نتیجه برسه که مذاکره کنه، مخالفت جدی و قابل اعتنایی در نظام علیه خامنه‌ای به پا نخواهد شد یا خطری متوجه اون کلیت و اون اتحاد و اون هسته سخت نظام نخواهد شد. پس این مسئله که خامنه‌ای سالها و بلکه دهه‌ها یه نگاه خاصی داشته، این که ما اگر یک سنگر رو خالی کنیم مجبوریم دیگه سنگر به سنگر عقب بریم و مثلا به سرنوشت قذافی و لیبی دچار بشیم، این مقاومتش برای تعطیل نکردن غنی‌سازی به نظر من چیزی غیر از این نیست. نگران طیف تندرو نیست. اما در ارتباط با سوال اصلی شما، خب واقعیت اینه که شاید طرف‌های اروپایی به خاطر سالها تجربه مذاکره با طیف اصلاح طلب و اعتدالی، مخصوصا مذاکرات طولانی برجام، اینها لینک‌های بینشون برقراره و حتی اعتمادی هم به این طیف در بین گروهی از اروپایی‌ها وجود داره. این رو در سالهای گذشته ما مشاهده کردیم. ولی مسئله اینه که در صحنه داخلی ایران این مسئله کارساز نیست. یعنی اگر نظام جمهوری اسلامی به یک مرحله‌ای برسه که دوباره طیف حذف شده توسط خامنه‌ای و به اصطلاح نوچه‌های هاشمی رفسنجانی بیان و مدیریت کلان کشور رو در دست بگیرن، اون زمان یعنی اینکه خامنه‌ای به صورت غیر رسمی قدرت رو واگذار کرده، یعنی به مرحله رسیده که نظام عملاً خنثی شده، عملاً دچار اضمحلال شده. و من فکر می‌کنم این مسئله بسیار بسیار بعیده. یعنی در شرایط فعلی اگر هم اتفاق بیفته، زمان مدیریت اینها خیلی طول نخواهد کشید. یک چیزی شبیه گورباچوف در شوروی خواهند شد. این نگاهیه که میشه روش تمرکز داشت در حقیقت. حالا آقای بهرامی، همه این حرفا رو میشنویم، این گزارش رویترز رو هم خواندیم، ولی به نظر میرسه که این فضای انکار نه فقط از سمت بیت رهبری بلکه حتی در خود دولت هم میشه این انکار بحران رو مشاهده کرد. همین در ارتباط با فشارهای خارجی، احتمالاً کلیپش رو دیدید، در مورد انزوای بین‌المللی سخنگوی دولت پزشکیان میگه که اصلا انزوایی وجود نداره. اجازه بدید بخشی از حرفاشو بشنویم. اجازه بدید که من یه ذره اول سوال شما رو نقد کنم. کدام انزوا؟ کجا ما در انزواییم؟ در طول 12 روز دفاع مقدس من با 9 تا خبرنگار خارجی مصاحبه کردم و ایزن بقیه افراد دولت. همه وزرای ما تقریبا در هر ماه دارن 2 بار سفر کشورهای خارجی میرن. با همسایگان مراوداتمون این گونه است. چرا یه وقتایی خودمون باید سوالی بپرسیم یا فضایی رو باز کنیم که داریم به
نوعی میگیم ما در نقطه ضعف هستیم. کدام نقطه ضعف؟ این رو واقعا خواهش میکنم که یه ذره دقت بکنیم، در این حالی که احترام میذارم به سوال شما و پاسخش رو هم خواهم داد، ولی واقعیتش اینه که موضوع انزوا نیست، موضوع انتخابی هستش که موضوعات راهبردی ماست. راهبرد ما این هستش که بیشتر بر کشورهای همسایه و منطقه متمرکز باشیم و از این مزیت هم خوب داریم استفاده میکنیم. رئیس جمهور در طول همین یک سال بالغ بر چندین سفر خارج از کشور داشتن، لذا هیچ موضوعی از جنس انزوا نیست. آقای بهرامی، این سخنگوی دولتیه که حالا خیلی ها اون رو با استانداردهای جمهوری اسلامی میانه رو میدونن. اگر خود دولت ایران هم واقعیت رو تا این اندازه انکار میکنه، میشه حد زدش که در بیت رهبری یا در اون بخش تندروتر نظام چطور شرایط رو میبینن؟ بله، دقیقاً اشاره خیلی خوبی کردید. یعنی واقعاً در اون طیف تندرو الان صحبت از اینه که ما به صورت پیش‌دستانه و غافلگیرانه حمله کنیم و اسرائیل رو به زانو در بیاریم. این که مثلا در جنگ 12 روزه ما شکست خوردیم اصولاً پذیرفته نمیشه و یک دروغ رو انقدر تکرار میکنن که شاید خودشون باورشون شده. این که در اثر حملات موشکی روزهای آخر اسرائیل به التماس افتاد از این کشور و اون کشور، خواهش کرد که آتش‌بس رو برقرار کنن. خب وقتی یک فضای کلی در اون بخشی که تاثیرگذارهای نظام جمهوری اسلامی هستن به این شکل اغراق‌آمیز و غیر واقعی شکل میگیره، طبیعتاً در لایه‌های پایین‌تر این مسئله رو دیگه باید بدونیم چه خبره. ولی طیف دولت اصولاً اومدن پزشکیان، تایید صلاحیتش، اگه به عقب برگردیم واقعیتش برای همین روزها بود. یعنی برای دو هدف: یکی این که اینها زبان راضی کردن مردم رو بهتر از اصولگراها بلدن، بیان و اقتصاد کشور رو جراحی کنن، دوباره بنزین رو گرون کنن، دست تو جیب مردم کنن و خودشون هم توجیهش کنن مثل دوران روحانی. و اتفاق دوم که خامنه‌ای انتظارش رو داشت از اصلاح طلبها کمک بگیره، همین بحران‌های بین‌المللی بود که حدس می‌زدن ترامپ بیاد و مسئله به اینجا کشیده بشه و خب اتفاقات 7 اکتبر هم افتاده بود که اینها بیان با زبان بهتری، انگلیسی هم که بعضاً بلدن، بهتر توجیه کنن هم مردم ایران رو و هم جامعه بین المللی رو. ولی واقعیت اینه که خودشون انقدر بحران‌ها عمیقه دچار سردرگمی شدن. ایشون سخنگوی دولته، ولی شما صحبت‌های چند روز پیش خود پزشکیان رو نگاه کنید، با چه استیصالی میسازی، میان میزنن، آب نیست، زیر زمین نیست، روی زمین نیست و جوری با استیصال صحبت کرد که امروز من دیدم رسانه‌های اصولگرا بهش حمله کردن که چرا صحبت‌های تو انقدر از موضع ضعف بوده که دستاویز نتانیاهو برای اون پیام ویدیویی شده. خب اون صحبت‌ها چیه و این صحبت‌های سخنگوی دولت چیه، در حالی که علی لاریجانی رو حتی آسمان سوریه راه ندادن، در لبنان با اون وضعیت خیلی حقارت‌آمیز ازش استقبال شد. چقدر اونجا واقعا به جمهوری اسلامی توهین شد و این لبنانیه که حیات خلوت جمهوری اسلامی بود. من واقعا نمیدونم دیگه معنی انزوا واقعا در نزد خانم‌ها و آقایان احتمالاً یک معنی دیگه ای داره. آقای بهرامی خیلی ممنونم. نجات بهرامی، تحلیلگر سیاسی از واشنگتن دی سی با ما. همزمان با وضعیت بحران آب و برق و افزایش نرخ کالاهای اساسی، شماری از مقامات جمهوری اسلامی برای شرکت در راهپیمایی اربعین به عراق رفتند. بر اساس گزارش‌های رسمی از پارسال تا به حال برای بهبود زیرساخت‌های اربعین فقط در استان کردستان 239 میلیارد تومان اعتبار هزینه شده. در همین حال سخنگوی دولت پزشکیان هم با حضور در یک واحد خدمات دهی در مرز مهران گفته در مراسم اربعین امسال بیش از 2,700,000 نفر فقط از مرز مهران به عراق رفتند. فاطمه مهاجرانی گفته با وجود گرما خدمات دولتی به بهترین شکل انجام میشه. بفرمایید. آقا التماس دعا. چای برنداشت. چای. این یکی چایم برند. اما مخارج سنگین برگزاری راهپیمایی اربعین در حالی که ایران با بحران تامین انرژی و گرانی شدید دست و پنجه نرم میکنه با واکنش‌های زیادی مواجه شده. بنابر گزارش‌ها تا به حال میلیاردها تومان از منابع کشور صرف برگزاری راهپیمایی اربعین امسال شده. بر اساس خبرهای رسمی بودجه مستقیم اربعین در سال 1404 شامل 400 میلیارد تومان برای پیشگیری‌های درمانی و بهداشتی،
در سال 1403 هم دولت 12,000 میلیارد تومان برای زیرساخت‌های جاده‌ای و مدیریت ترافیک و 1200 میلیارد تومان در ردیف‌های بودجه اربعین هزینه کرده. شهرداری تهران هم بین 170 تا 800 میلیارد تومان اختصاص داده، در حالی که هزینه مواکب شامل توزیع 52 میلیون پرس غذا در 19 روز بوده. کل پذیرایی که صورت گرفته تا امروز در عراق 52 میلیون پرس غذا شامل صبحانه، ناهار، شام و از اول ماه صفر تا به امروز توسط این موکب‌ها و توسط موکب‌های ایرانی انجام شده. مرداد قاسمفر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل ایران از ویرجینیا با ما. آقای قاسمفر، حالا نمیشه تمام کسانی که به اربعین میرن رو حامی حکومت طبیعتاً دونست، ولی ادامه سرمایه‌گذاری حکومت برای رفتن به اربعین در شرایطی که کشور با بحران‌های زیادی مواجهه، چقدر برای اونها توجیه سیاسی داره برای اینکه اون بیس خودشون رو بتونن حفظ کنن؟ ببینید، من واقعا به نظرم بیش از این که ما دوربین این مسئله رو روی مردمی بگیریم که به این راهپیمایی میپیوندند که دلایل مختلفی داره، میدونیم به هر حال 45 سال 47 سال حکومتی است که از هر طریقی سعی کرده مردم رو چه با ترسوندن، وحشت، در تنگنا قرار دادن وام، تشویق، تهییج، مغزشویی و همه اینها رو میدانیم که وجود داره. اما نکته مهم در این مسئله آیه فرساد مسئله حکومت هست، حاکمیت هست. باید ببینیم که حاکمیت چه سودی از این ماجرا میبره. ببینید، مسئله اربعین در حال حاضر تبدیل شده به یک صنعت پرسود اقتصادی و ایدئولوژیک البته برای حاکمیت جمهوری اسلامی که ده ها نهاد و ده ها هیئت و سازمان‌های مختلف در درون حکومت دولتی و شبه دولتی دارن ازش سود میبرن. اولیش سپاه پاسداران است و قرارگاه خاتم الانبیا که داره در واقع میدونیم که قرارگاه خاتم الانبیا پیمانکار اصلی جاده های موقت و اسکان ها و امکاناتی هست که در این مسیر داره تعبیه میشه در این مدتی که اربعین برقراره و اینها با جذب میلیاردها پول در واقع از طرف دولت این سودهای هنگفت و حیرت آور میبرن از این ماجرا. مسئله دیگهش بنیادهای وابسته به بیت رهبری هست، مثل بنیاد مستضعفان، مثل بنیاد فرمان اجرایی امام یا آستان قدس رضوی و هیئت‌های بزرگ مذهبی که اینها با جذب در واقع اقتصاد کمک‌های خودجوش مثلا مردمی اسکان، پذیرایی و اینها رو فراهم می‌کنن، اما این پول در واقع به شبکه‌های مالی خودشون نهایتاً برمیگرده. و مسئله دیگه در واقع شرکت‌های هواپیمایی و حمل و نقل هست که اینا همه به نهادهای نظامی و امنیتی نظام وابستن و سودهای نجومی میبرن در این مدت. بماند که در کنار همه اینها مسئله قاچاق هم یک مسئله مهمی است که در جریان اربعین اتفاق میفته و نهادهای وابسته به سپاه پاسداران در واقع با قاچاق‌های غیر قانونی، در واقع قاچاق کالا و خیلی از کالاهای دیگر و همینطور گروه‌های نیابتی وابسته به جمهوری اسلامی در عراق فرصتی است که تحت پوشش در واقع این کالاها رو به صورت انبوه جابجا می‌کنن در مرزها. البته که بعد سیاسی و ایدئولوژیک هم داره که اگر فرصتی باشه من میتونم بهش بپردازم. متاسفانه فرصتمون محدود امشب، ولی ممنونم از شما مرداد قاسمفر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل ایران از ویرجینیا با ما. دبیر شورای عالی امنیت ملی ایران در مصاحبه با شبکه المیادین گفته آمریکا نمیتونه روابط ایران با کشورهای عربی رو قطع کنه و تهران از این روابط برای پیشبرد منافعش بهره خواهد برد. لاریجانی گفته ایران روابط نزدیکی با لبنان داره و به همین دلیل ضروری بوده که در مسائل مختلف رایزنی بشه. در همین حال به گزارش روزنامه اسرائیلی معاریف، در جریان سفر علی لاریجانی به لبنان، مقامات سوری به هواپیمای حامل او اجازه استفاده از حریم هوایی این کشور رو ندادند. بر اساس این گزارش در پی این تصمیم هواپیمای لاریجانی راهش رو به مسیر هوایی عراق و ترکیه تغییر داده. در همین حال بنابر گزارش‌ها مقامات لبنانی در پیامی بی‌پرده به لاریجانی گفتند دوران دخالت خارجی به پایان رسیده و بیروت تاکید کرده هر گونه همکاری با ایران باید در چارچوب احترام متقابل و بدون دخالت در امور داخلی لبنان باشه.
حنین قدار، عضو ارشد انستیتوی واشنگتن و نویسنده کتاب سرزمین حزب الله از واشنگتن با ماست. خیلی ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. بعد از سرنگونی حکومت بشار اسد به نظر میرسه که نیاز جمهوری اسلامی به حزب الله خیلی بیشتر از گذشته هم شده، ولی این در حالیه که میبینیم فشارها در داخل لبنان برای خلع سلاح این گروه زیاد شده. آیا این پایان دوران زمامداری و نفوذ جمهوری اسلامی در لبنان به واسطه حزب الله؟ One in Lebanon and in the region actually asking today. Yes, I'm saying thank you very much. بله، داشتم میگفتم خیلی ممنونم از دعوتتون و میخوام که برای پاسخ به سوال شما یک مقدار به عقب برگردیم، به جنگی بریم که بعد از 7 اکتبر شروع شد. در واقع آغاز پایان حزب الله اون زمان بود. از نظر نظامی حزب الله تهدیدش برای اسرائیل و منطقه با خاتمه اون جنگ به پایان رسید، با قلع و قمع رهبری حزب الله. چیزی که الان داره اتفاق میفته نهایی شدن این پایان تهدید نظامی حزب الله هست و اطمینان از این که حزب الله به عنوان یک پروژه سیاسی ایرانی در منطقه به پایان برسه. برای اینکه پایان دادن سیطره و تهدید نظامی حزب الله کافی نیست تا زمانی که رژیم ایران باقی باشه، برای اینکه حزب الله در عمل بخشی از سپاه پاسدارانه. برای همین این مهمه که حزب الله از نظر سیاسی هم در لبنان به پایان برسه. بنابراین این ادامه رویدادهای بعد از 7 اکتبر هست، ادامه کمپین نظامی بعد از 7 اکتبر. ایران قطعا نمیخواد که حزب الله خلع سلاح بشه. حزب الله خیلی روشن گفته که نمیخواد خلع سلاح بشه، اما دولت لبنان گام‌های جدی برداشته به جلو برای اینکه در این دست کم این تصمیم سیاسی رو گرفتن که حزب الله بفهمه که مشروعیتی نداره برای مسلح بودن و این یک مفهوم تازه است در لبنان. چیزی که ما در این هفته اخیر شاهد بودیم اینه که لبنان سرانجام مسلح بودن حزب الله رو ازش سلب مشروعیت کرده و در هفته‌ها و ماه‌های آینده خیلی حیاتی خواهد بود که ببینیم کی در لبنان پیروز خواهد شد، حزب الله و سپاه پاسداران یا حکومت لبنان تحت حمایت کشورهای منطقه و دولت‌های غربی. این سوال اصلی است. البته هنوز به اون خط پایان نرسیدیم ولی داریم به اونجا نزدیک میشیم، مگر اینکه خب دولت لبنان یک سازشی بکنه. این رو نمیدونیم ولی شروع خوبیه. درسته که اسرائیل ضربات بسیار سنگینی به حزب الله زده، ولی حزب الله هم یک گروه ساده چریکی مثلا در آمریکای جنوبی با چند تا کلاشنیکوف که نیستش. گروهی است که موشک‌های میانبرد داره، موشک‌هایی داره که به اسرائیل میرسن، سلاح‌های سنگین داره، سازمان یافته است و تا اندازه قابل توجهی هم روی زمین حمایت‌های مردمی داره. چقدر واقعا دولت لبنان به تنهایی به نظرتون توان خلع سلاح کامل این گروه رو خواهد داشت؟ خب بذارید بگم که این کاملا درسته، اما حزب الله فقط سلاح نداره، همونطور که شما گفتید، هم یک نیروی نظامی، هم یک قدرت سیاسی داره و هم منابع مالی داره. خب از نظر نظامی تقریبا تار و مار شده، قلع و قم شده. امروز حزب الله این قابلیت نداره که نه با اسرائیل بجنگه نه هیچ جای دیگر بجنگه. از نظر نظامی تار و مار شدن، رهبریشون عمدتاً نابود شده و میزان سلاحاشون هم خیلی کاهش یافته. اما ائتلاف‌های سیاسی، بخش سیاسی حزب الله، چون میدونیم که حزب الله کنترل دولت لبنان و تصمیمات سیاسی در لبنان رو برای مدت‌های طولانی در اختیار داشته، اما تشکیل این دولت اخیر و انتخاب رئیس جمهور جدید، این هم ضربه بزرگی بود از نظر سیاسی به حزب الله و با این تحولات سیاسی در لبنان، بدون این تحولات شاهد این دولت جدید نمی بودیم که بیاد مشروعیت مسلح بودن حزب الله رو ازشون بگیره. بنابراین این یک ضربه جدی بوده به پروژه سیاسی حزب الله. و جنبه سوم که مالی باشه از همه پیچیده تره. ما میدونیم که از نظر مالی حزب الله وضعش خوب نیست، برای اینکه خیلی اتکای زیادی داره به منابع مالی رژیم ایران و میدونیم که این منابع مالی لطمه دیدن به واسطه حذف شدن بشار اسد در سوریه و مسیرهای قاچاق پول و نظارت بیشتر به
هر چیزی که از طریق فرودگاه‌های لبنان وارد این کشور میشه از ایران. با وجود اینها حزب الله دلارهای زیادی از خارج میگیره، از دو منبع اصلی که عراق باشند و آفریقا. بنابراین به هر طریقی تلاش کردن و تلاش میکنن که میزانی از این دلارها رو وارد بازار کنند و یک سیستم موازی مالی برای خودشون در لبنان ایجاد کنند که متکی باشه بر پول نقد. البته که کافی نیست برای دستمزدهای اونها، ولی یک گروه کوچکی از طرفداران خودشون، نه کل شیعیان لبنان، بلکه یک جامعه کوچکی از طرفداران خودشون رو سر پا نگه دارند، به اتفاق رهبران، کسانی که به این رهبری همچنان وفادار باشند. اما این هم با چالش‌هایی روبروست و فکر می‌کنم قدم بعدی، اگه که واقعا به اون قدم برسیم، به اون مرحله برسیم، اینه که ببینیم این بازار موازی مالی که از عراق و آفریقا پول وارد می‌کنن با کمک رژیم ایران در عراق، این رو باید برن سراغش. این چیزیست که هنوز باید بهش رسیدگی بشه. اگه حزب الله ادامه بده به وارد کردن پول به داخل کشور، میتونه که تامین مالی کنه، هم زیرساخت‌های نظامی خودش رو و هم سیاسی خودش رو. این قدم مهم بعدی است، رفتن به سراغ منابع مالی حزب الله. ممنونم از شما. حنین قدار، عضو ارشد انستیتوی واشنگتن و نویسنده کتاب سرزمین حزب الله از واشنگتن دی سی با ما. یک روز مونده به دیدار رؤسای جمهوری آمریکا و روسیه در آلاسکا، دونالد ترامپ معتقده که با همتای روسش برای حل بحران اوکراین به توافق میرسه. آقای ترامپ گفته در این دیدار درباره مناطق تصرف شده و همینطور مرزهای دو کشور پیشنهادهایی مطرح میشن. ترامپ گفته نشست فردا با پوتین برای فراهم کردن شرایط برای نشست بعدیه. به گفته او نشست فردا برای اینه که طرفین موضعشون رو مشخص کنن و اگر به گفته ترامپ نشست بعدی باشه خیلی زود به پایان میرسه. در همین حال ولادیمیر پوتین در جلسه با حضور مقامات روسیه از تلاش‌های دونالد ترامپ برای پایان دادن به جنگ اوکراین قدردانی کرده. پوتین در این حال اقدامات ترامپ رو صادقانه توصیف کرده و گفته مسکو و واشنگتن شاید در زمینه کنترل تسلیحات هسته‌ای هم توافق کنند. امیر چاهکی، تحلیلگر مسائل روسیه از برلین به ما پیوسته. آقای چاهکی، به نظر میسه که هر دو طرف شاید تا اندازه بیشتری حتی سمت آمریکایی‌ها دارن انتظارها رو مدیریت میکنن و سعی میکنن که این تصور رو ایجاد نکنن که جلسه آلاسکا الزاماً به یک توافق آتشبس معنادار ختم میشه. این چه تصویری به ما میده از پیش زمینه این گفتگوها؟ درود بر شما جناب فرزاد و آرزوی صلح دارم و دفاع بر مردم ایران. علیرغم این نکته که شما به درستی روش تاکید میکنید که هرچه نزدیکتر شدیم به 15 آگوست و دیدار آلاسکا، هر دو طرف سعی کردن که نشان بدن که توقعاتشون برای زود مدت، میان مدت حتما مطرح میشه. ولی من میخوام تاکید کنم جناب فرزاد، بر اساس آنچه که می‌بینیم، اگه تخصصی نگاه بکنیم به موضوع مواضع روسیه و هم چیزی که مطرح میکنه تیم ترامپ و خود ترامپ، این دیدار اتفاقاً تاریخی ترین دیدار دو رهبر بلوک شرق و غرب، شرق قدیم میراثدار شوروی روسیه و غرب کلاسیک آمریکاست. به این دلیل اینکه در تمام این مدتی که ترامپ مطرح میکنه نوعی سازش در اوکراین و بر اساس تمامیت خواهی پوتین، اروپا کنار شده و برای اروپا روسیه خطر امنیتی شماره اول. در ضمن پوتین به نیکی میداند که بدون توافق با اروپا توافق قطعی با آمریکا امکان پذیر نیست. یعنی در حقیقت در مذاکراتی که در آلاسکا خواهد بود، هر دو شمول دشوارترین مذاکرات رو خواهند داشت. ترامپ نمیتونه بدون هیچ گونه دستاوردی علیرغم هر گونه سخن گفتنش، اگر حداقل آتشبس رو پوتین نپذیره که این آتشبس رو بنا به پیشنهاد ترامپ از 11 مارس همین سال کیف پذیرفته بود، به این ترتیب نمیتونه نشون بده که پیروزی در دست داشته. ملاقات سر جمهور هم هنگامی که پوتین اعلام آمادگی نکنه از عقب نشینی از مواضع سیاسیش، من جناب اجازه بگم جناب فرزاد، من چند ماه پیش برای اولین بار فکر کنم در برنامه شما مطرح شد و مطرح کردم که بدون بازگشت برخی از اراضی اشغالی به اوکراین و دریافت یک ضمانت امنیتی که باز روسیه حمله نکند به اوکراین، امکان نداره که هیچ رئیس جمهوری
امضا کنه چنین توافقی و یعنی 20% خاک اوکراین رو تحویل بده و ضمناً باقی مانده خرسون و زاپاروژه تقدیم بکنه، بعد در همه پرسی در اوکراین مردم بهش رأی بدن که بدون اون امکان پذیر نیست. من فکر می‌کنم فردا آینده سیاسی رابطه روسیه و آمریکا و اروپا روشن میشه. آقای چاهکی، همش حرف از این هستش که اگر توافقی صورت بگیره بدون تغییر مرزها احتمالاً نخواهد بود، باید طرفین امتیازاتی بدن. اگر واقعاً چنین اتفاقی بیفته، آیا در هر صورت روسیه، فدراسیون روسیه برنده این جنگ و در نهایت این مذاکره نخواهد بود؟ بله، متاسفانه باید اذعان داشت بدون یک طرح سرزمین در برابر صلح پایان جنگ امکان پذیر نیست. یعنی روسیه پیروز نظامی نمیگردد. اگر ما اینو به عنوان این بنامیم که رسمیت شناخته بشه اراضی اشغالی، اوکراین هم نمیتواند روسیه رو به شکل نظامی به عقب نشینی وارداره، ولی روسیه هم نمیتواند تا خارکوف پیش برود. ولی در حقیقت هر گونه آنچه که ترامپ مینامد تبادل سرزمینی، که همان در حقیقت رضایت اوکراین برای اینکه اراضی اشغالی مثلا کریمه و دانباس نزد روسیه باقی بماند و خرسون و زاپاروژه برگردانده شود، این اتفاق اگر نیفتد صلحی یا حتی یک آتش پست دراز مدت امکان نداره. ولی جناب فرزاد، فاکتور اروپا باید بهش پرداخت. اروپا نقش مهمی داره. این که الان چرا اروپا نقش مهمی داره تاکید کردم، چون خطر امنیتی حس میکنه و تمام بودجه‌های دفاعی همه کشورهای اروپایی چند برابر شده. برای چی چند برابر شده؟ نه برای دفاع اوکراین، برای دفاع از خود دربر روسیه. برای همینه که ترامپ میگه ملاقات بعدی با اروپا مهمتره. در نهایت به نظر من روسیه هم اگر بخواد ادامه بده این جنگو بدون عقب نشین از اراضی اشغالی، در حقیقت مردم روسیه به زودی به تنگ میان، چون تلفات روسیه از اوکراین به مراتب بیشتره و خستگی هر دو ملت بسیار زیاده. ولی فکر نمی‌کنید در این حال چنین توافقی روسیه رو جسورتر خواهد کرد؟ یعنی اگر در گرجستان یک بار این کار رو کرد در دوران اوباما، در دوران آقای ترامپ هم بتونه بخشایی از اوکراین رو به دست بگیره، چه تضمینی وجود داره که چند سال دیگه سراغ جای دیگری مثل مولداوی نره؟ من در شما یادتون میاد مطرح کردم که پدنسترویه یک بمب خاموشه که منفجر خواهد شد، در حتی سال گذشته بود. این نکته دیگه است که بسیار مخاطبان ایرانی خبر ندارن که اونجا در مولداوا که شما اشاره کردید یک منطقه تحت نفوذ جدی و یک لشکر داره اونجا در مولداوا در حقیقت روسیه. ولی در حقیقت متاسفانه همینطوره که اگر تضمین امنیتی که به اوکراین میدن مشابه عضویت در ناتو نباشد، در حقیقت توسعه طلبی پوتین پایان نخواهد داشت. مشکل بزرگ همینجا جناب فرزاد. یعنی آنچه که ترامپ میگوید، یعنی من اینو با این قسمت حرف ترامپ قبول دارم که اگه من رئیس جمهور بودم جنگ نمیشد. به نظر من بایدن که آگاه بود و حمله روسیه و تاکید کرد و حتی آماده بود که فکر میکرد کیف 48 سقوط میکنه، آن زمان به نظر من باید با پوتین توافقی صورت میگرفت. الان در حقیقت در یک بزنگاه تاریخی برای پایان به این جنگ که داره در کنار جنگ‌های دیگه جهان دشوار میکنه موقعیت آمریکا، و مجبور خواهد بود اوکراین به یک تصمیم دردناک تاریخی، واقعا دردناک تاریخی. من با اوکراین بسیار در تماسم، ولی میدونم که این طرح سرزمین در برابر صلح اگر بهش که گفتیم مطرح شه میتونه پذیرفته شه. در ضمن نکته اینو تاکید کنیم که پوتین نیاز داره که لااقل قسمتی از اراضی اشغالی به رسمیت پذیرفته شه. اینجا میدونید نقش ترامپ مهمه. ببینید این اتفاقی که افتاد، کریدور زنگ زور برای اولین بار در 35 سال اخیر دو رئیس جمهوری که متحدان تاریخی پوتین بودن در کاخ سفید توافق کردن. الان پوتین در موضع ضعیفیه. آلاسکا
توسط روسیه تزاری در 1966 به آمریکا فروخته شده. یک تحقیر تاریخی اینجا. اصلا هر نمایشی که روسیه میگه درست نیست. در ضمن که کریدور زنگزور موقعیت آمریکا با حضور آمریکا تقویت میکنه. الان ترامپ میتواند فشار مضاعف به پوتین بیاره. تیم هر دو طرف اگه نگاه بکنید تیم بسیار مهمی هر دو طرف. برای پوتین اگر با تحقیر برگرده موقعیت خودش در روسیه از دست میده. این خیلی مهمه. این ملاقات به نظر من تاریخی ترین ملاقات بلوک شرق و غربه. ممنونم از شما. امیر چاهکی، تحلیلگر مسائل روسیه از برلین. در همین حال ساعتی پیش ولادیمیر زلنسکی بعد از دیدار با نخست وزیر بریتانیا در لندن گفته به طور مفصل با دولت بریتانیا درباره ارائه تضمین‌های امنیتی به اوکراین صحبت کرد. آقای زلنسکی گفته اگر آمریکا بتونه روسیه رو به توقف جنگ وادار کنه، تضمین‌های امنیتی بریتانیا میتونه به صلح پایدار منجر بشه. دفتر نخست وزیر بریتانیا هم گفته دیدار پوتین و ترامپ فرصتی واقعی برای آتش‌بس به شرط اینکه پوتین با اقداماتی عملی نشون بده به دنبال صلح. آرش علایی از کاخ سفید به ما پیوسته. آرش، زمان زیادی نمونده، چند ساعتی تا دیدار رهبران روسیه و ایالات متحده آمریکا، چه انتظاری میره؟ دقیقاً به وقتی که ما داریم 24 ساعت و نیم دیگر خواهد بود فرداد، یعنی ساعت 3:30 فردا به وقت واشنگتن دی سی این دو رهبر قرار است دیدار کنند. ساعت 10:30 به وقت محلی در شهر انکورج آلاسکا در یکی از بزرگترین پایگاه‌های نظامی آمریکا قرار است دو رهبر دیدار بکنند و بنابراین بینندگان عزیزی که میخوان نتایج این ملاقات رو تعقیب کنند فردا در برنامه تو میتونن این برنامه رو تعقیب کنن. احتمالاً حالا اگه یه بولتن دیگه هم بهش اضافه کنیم که تا ته بخوایم داستان رو ادامه بدیم. بعید میدونم ساعت 3:30 فردا شروع بشود در عرض 1 ساعت تموم بشود. اگه همون جوری که رئیس جمهوری آمریکا امروز هم تاکید کرد، آقای ترامپ گفت اگه احساس کنه تا 5 دقیقه اول قرار نیست که به توافقی برسن یا بوی توافق نمیاد، خارج میشود از اون محل مذاکرات. آقای ترامپ این رو گفته است. اما اگر این اتفاق نیفتد قاعدتا ساعت‌ها ادامه خواهد داشت. صحبت‌هایی که دو رهبر دارن بسیار زیاد است. من بخشای عمده‌ای از دوستانی که صحبت می‌کردن و یک سری از کارشناسانی که حرف میزنن رو شنیدم. برای اینکه بخوام یک ایده بهتری داشته باشیم از اون چیزی که آقای ترامپ فکر میکنن قبل از ورود به جلسه، بهتره به بخشای از صحبت‌های خود ایشون امروز در کاخ سفید گوش کنید. ببینید، بعد ببینیم که فردا چه اتفاقی میفته از این نشست، چه چیزی خارج میشه. من چیزی که میتونم به شما بگم اینه که میخوایم که شرایط مهیا کنیم برای نشست بعدی که بعد با فاصله کمی انجام خواهد شد. میخوام که خیلی سریع نشست بعدی بعد از ملاقات فردا برگزار بشه. میخوام که اینجا خب شاید باز در آلاسکا باشه چون اینجا آسان‌تره. به هر حال خیلی جالب خواهد بود. بعد میخوام کشف کنیم ببینیم هر کسی کجا ایستاده، موضعش چیه. 2 دقیقه 3 دقیقه 4 5 دقیقه کافیه که در همون چند دقیقه اول میفهمیم که یک نشست خوبیه یا بد، و اگر نشست بعدی باشه خیلی سریع به پایان میرسه و اگر نشست بعدی خوبی باشه و وقت به صلح میرسیم در آینده. و الان هم پشت سر هم ما داریم میشنویم روایت‌های متفاوتی در موردی که فردا قرار است چه اتفاقی بیفتد. کرملین گفت امروز صبح آقای یوری اوشاکوف مشاور سیاست خارجی کرملین به خبرنگاران گفت یک کنفرانس خبری مشترک بین دو رهبر خواهد بود. خانم کارولاین لویت ابتدا گفت برنامه‌ریزی قرار است بشود سخنگوی کاخ سفید. بعد وقتی دید همه دارن گزارش میکنن که قرار است که یک کنفرانس خبری باشد، ایشون گفت معلوم نیست باشد. آقای ترامپ هم امروز از زیرش در رفت. داستان این است که تحلیلگران میگویند آقای پوتین میخواد روایت آقای ترامپ رو تحت تاثیر قرار بدهد، نمیخواهد ترامپ از اون ملاقات خارج شود و مستقیم خودش با خبرنگاران حرف بزند. روس‌ها از روند روایتی راویگری ترامپ راضی نیستند و میترسند که وقت از دست بدن. نکته دوم این است که الان در روسیه بسیاری میگویند این یک جلسه‌ای خواهد بود که کمتر راجع به اوکراین خواهد بود و بیشتر راجع به قراردادهای تجاری، مخصوصاً یک سری فلزات کمیابی که کاربرد نظامی دارند و بیشترش هم در چین تولید می شود. هر دو کشور آمریکا و روسیه از چین نگران هستند و می‌خواهند با هم همکاری‌های اقتصادی گسترده‌ای راه بندازند. ممنونم از تو آرش علی، خبرنگارمون در داخل کاخ سفید. همچون که آرش گفت فردا همین موقع‌ها رهبران ایالات متحده آمریکا و روسیه در
دیداری تاریخی در آلاسکا در مورد سرنوشت جنگ اوکراین صحبت خواهند کرد. پوشش ویژه ما رو فردا از دست ندید، اما فعلا برنامه همینجا به پایان میرسه. تا برنامه بعدی، بدرود.